البته از جناب آقای دکتر عبدالکریمی ممنونم که افتخار دادن در این سلسله مباحثات در کنارشون باشم. میخوام باز تاکید کنم که هدف این گفتگوها با حضور جناب دکتر از طرف من به هیچ وجه توهین به هیچ کسی نیست. اندیشمندایی که در زمینه فلسفه کار میکنن و کسایی که علاقه‌مند هستن به فلسفه، مخصوصا تو این گروه که گروه فلسفیه، لطفاً حرفای منو توهین‌آمیز برداشت نکنن. درسته عنوان یه مقداری خشن هست، ولی نیت ما واقعا و جهتگیری من توی صحبتام به هیچ وجه تحقیر و توهین به اهالی اندیشه و کسایی که به فلسفه علاقه‌مند هستن نیست. گفتم هاوکینگ گفت فلسفه اینک مرده است چون که از علوم امروزی عقب مونده. من یک فردی رو تصور میکنم که توی مقطعی از زندگیش، مثلا ابتدای جوانیش، بعد از اینکه وارد اجتماع میشه و به فکر میفته، از خودش سوال میکنه که این جهان از کجا اومده، ما خودمون از کجا اومدیم و چجور موجوداتی هستیم. همون سوال قدیمی از کجا آمدنم بهر چه بود. خب خانواده، تلویزیون، فرهنگی که درش به دنیا اومدیم و مجموعه جامعه برای ما یه سری جوابای حاضر آماده‌ای دادن که ما توی دوران مدرسه یا توی مجامع عمومی اینا رو میشنویم. توی هر فرهنگ و اجتماعی هم جوابها کم و بیش با هم متفاوته. فرض رو بر این میذاریم که اینا همه با هم نمیتونن درست باشن. اگر یک جهانی خارج فکر ما وجود داشته باشه، یک یا چند تا از اینا برش منطبقن، همشون با هم نمیتونن درست باشن. پس این چیزی که خانواده به من گفته، تو کتابای مدرسه خوندم یا تو جامعه شنیدم، آیا واقعا درسته؟ اگه من تو یک جغرافیای دیگه‌ای به دنیا اومده بودم که خب تصمیم شما نبوده، اونا جوابهای دیگه، یک بسته دیگه‌ای از جوابها به من ارائه می‌کردن، اگه من قرار باشه که اینا رو قبول کنم، جای دیگه هم به دنیا اومده بودم، اونا رو قبول می‌کردم. بنابراین بعضی از ما به این فکر می‌افتیم که خودمون باید جستجو کنیم و ما چیزی رو نمیپذیریم مگه اینکه با دقت بهمون معلوم بشه، تحقیق کنیم و از بین این همه پاسخهای متنوعی که به سوالای اساسی زندگی ما داده شده ببینیم که کدومو میتونیم قبول کنیم. پس سعی میکنیم سوگیری و تعصب رو کنار بذاریم و منصفانه پاسخهای مختلف رو بررسی کنیم که ببینیم کدوم درسته. اگه برای این کار وقت بذاریم به یک قصه‌ای برمیخوریم که 400 سال پیش اتفاق افتاده. یک فیلسوف فرانسوی به نام دکارت همین حرفای ما رو توی ذهنش داشته. یکم که کنجکاوتر باشیم می‌بینیم 500 سال قبلش هم یه نفر به نام امام محمد غزالی از خودمون همین فکرها رو کرده. فکرمون خیلی بیراه نیست. ببینیم خب چی گذشته. ببینیم امام محمد غزالی به اینا فکر کرده ولی ادامه نداده بحثو که حالا توضیح میدم، ولی دکارت چسبیده به کار و پیگیری کرده. هر دوشون در زمانی دارن زندگی میکنن که تحولات اجتماعی سریعه، داره در دانایی بشر تغییراتی رخ میده، خصوصا این که داره روشن میشه چیزهایی که ما چند قرن، چند هزار سال درست میدونستیم و کسی اصلا در شک و تردیدی به خودش راه نمیداده، الان معلوم میشن که غلطه. مهمترین تحولات تو دوره دکارت رد شدن موضوع زمین مرکزیه و البته سری پیشرفتایی توی پزشکی و تشریح، چون میدونید خودش تشریح هم میکرده و اینها در ذهن دکارت تردیدی ایجاد میکنه. مشابه همین در امام محمد غزالی هم رخ میده. به خودشون میگن این همه سال همه مردم فکر میکردن که یه چیزی درسته، کسی اصلا شک نمیکرد. مثلا اگه میگفتن فیلسوف فلان چیزو گفته، دیگه اصلا قابل تردید نبود، منظورشون هم ارسطو. و الان معلوم شده که اینا اشتباه بوده، ما اشتباه فکر میکردیم. اگر که اینطوره، ما پس الان چیکار کنیم که در آینده حرفایی که الان به عنوان حقایق مسلم قبول میکنیم اینا دچار همین سرنوشت نشه. من خلاصه میکنم، هر دوشون میگن که ما باید بگردیم دنبال یه گزاره‌ای که درش هیچ شک و تردیدی نباشه، بعد معلوماتمون رو بر این اساس بچینیم بریم جلو. همون واقع واسه ما نمیخوایم تکرار بشه. 400 500 سال بعد یه سری بیان ببینن که ما یه حرفایی زدیم که اشتباه بوده، همونطوری که ما به پیشینیان نگاه میکنیم. موضوع ادامه پیدا میکنه. خلاصه میکنم، الان ما به عنوان شک دکارت میشناسیمش، یعنی یکی یکی معلوماتش رو میاره در محکمه عقل خودش و فکر میکنه که به کدوم میشه شک کرد.
هم دکارت هم امام محمد غزالی دانششون رو که میذارن با این ملاک میسنجن میبینن چیزی قابل یقین نیست. الان ما بهش میگیم یقین دکارتی، یعنی چیزی، یه گزاره‌ای که 100% بدون کوچکترین تردیدی بدونیم درسته و هیچ قابل تردید نباشه. یه سری ملاکای وضوح و تمایز تعیین میکنه، مفصله، ولی خلاصش اینه که به جای میرسه که دونه دونه دسته های معلوماتش رو میبینه قابل تردیدن، نمیتونه پایه قرار بده برای ساختن یه بنای فکری. امام محمد غزالی اینجا که میرسه دیگه خب من دچار یه وسواس نامطلوبی شدم، رها میکنه موضوع، ولی 500 سال بعد دکارت ادامه میده و میدونید با خودش فکر میکنه که حتی این امکان هست که من نباشم. بعد بیشتر که تعمق میکنه میگه من دارم فکر میکنم پس هستم. اینو پایه یک صخره محکمی قرار میده برای اینکه بقیه بنای فلسفیشو روش بسازه و البته یه بنای با شکوه فلسفی هم در ادامه میسازه که سرنوشتش حالا من عرض میکنم. بعد از دکارت متفکرین نسل‌های بعدی همزمان با خود دکارت و بعدش نشون میدن که ساختار فکری که دکارت ساخت این عیب و این عیب داره، ویرانش میکنن، یه بنای فکری دیگه میسازن. به همین ترتیب میاد جلو، نسل بعد دوباره میاد همین کارو با بنای فکری پیشینیان خودش انجام میده. حالا ما سوال میکنیم از وسط کتاب تأملات دکارت که رسید به انتهای اون شکش، آیا تو این 400 سال ما موفق شدیم گزاره‌ای پیدا کنیم که بهش یقین دکارتی داشته باشیم؟ جوابش اینه که نه. هنوز امروز که داریم درش زندگی میکنیم، فردا ممکنه عوض بشه، یه گزاره‌ای پیدا کنیم، ولی امروز هنوز هیچ گزاره‌ای نداریم که بهش یقین دکارتی داشته باشیم. رد کردن این حرفم خیلی کار ساده‌ایه. اگر متفکری اندیشمندی این رو درست نمیدونه، یه چند تا گزاره یقینی ارائه بده، بگه در اینا هیچ تردیدی نمیشه کرد و وقت این از این ادعا دست برمی‌داریم ما دیگه. ولی نشون دادن این که در گزاره‌هایی که تا حالا ارائه شدن میشه ذره شک و تردید روا داشت، کار خیلی سختی نیست. پس وارد زندگیتون شدین، وارد اجتماع شدین، جوابهای مختلفی برای اینکه جهان چه جور جایی، از کجا اومده، انسان از کجا اومده، چه موجودیه وجود داره، بهتون عرضه شده. حالا شما هم میخواین یکیشو انتخاب کنین که هیچ تردیدی درش نباشه، 50 سال، 100 سال، 500 سال دیگه معلوم نشه غلط بوده. کدومو میتونید انتخاب کنید؟ هیچ کدومو. تا امروزی که داریم زندگی میکنیم ما هنوز به یک گزاره یقینی دست پیدا نکردیم. پس اگه اندیشمندی، علمگرا یا اهل فلسفه یا رشته‌های دیگه دانایی ادعا کنه که ما چیزی میدونیم که به هیچ وجه قابل تردید نیست، به راحتی میشه نشون داد که این قابل خدشه است و این ادعای درستی نیست. به دنبال پاسخ سوالاتمون میایم انواع و اقسام فلسفه رو زیر و رو میکنیم، قبلش هم ادیان و پاسخهایی که تو فرهنگ ها و رشته‌های مختلف فکری داده شده. به دنبال این که حالا متمرکز میشم روی فلسفه یک روش اندیشیدن دقیق، خیلی خیلی شسته رفته است و این باید قاعدتاً پاسخ به این سوالات مهم ما رو که هزاران سال همه داشتن و از خودشون پرسیدن به ما بده. پس میریم میخونیمش برای اینکه این جوابا رو بگیریم. این جوابا رو تو فلسفه پیدا نمی‌کنید. البته هر اندیشمندی یه مجموعه‌ای از این جوابا بهتون ارائه میده، ولی بدون استثنا تا امروز همشون قابل تردیدن. خب پس چیکار کنیم؟ این که میشه عدم اطمینان، پامون رو چه صخره محکمی بذاریم. فعلا همین که هست، به دنیا خوش آمدیم. ولی در این گوشه کنار بعضیا اومدن از 300-400 سال پیش یه روش دیگه‌ای نگاه کردن به جهان و انسان و طبیعت. روششون هم خیلی مطمئن نیست، هر روز عوض میشه. یه کسی میاد مال قبلی رو باطل میکنه و هیچ یقینی درش نیست، به نام علم. خب این به ما چی میگه؟ این به ما میگه که من یه سری چیزایی راجع به این سوالای شما میدونم، خیلی هم ناقصه، معلومم نیست. 500 سال دیگه هم ممکنه اصلا هیچ کدوم از این حرفا معلوم بشه درست نیست، یا 5000 سال دیگه یا 5 میلیون سال دیگه اصلا خرافی اینا به نظر برسن. ولی تا اینجایی که الان اومدیم یه سری چیزایی فهمیدیم احتمال درستیشون زیاده. از بقیه روش‌های فکری که اظهار نظر میکنن راجع به جهان و انسان، این احتمال درستی این سلسله از گزارهایی که ما میگیم یه کمی بیشتره. حالا خودشون ادعا میکنن خیلی بیشتره. بیاین بشنوین اگه میخواین، یه سری پاسخات
پاسخاتون اینجا هست. خب چه جالب، اگه پاسخ داریم ببینم این جهان از کجا اومده. بهتون میگه این جهان از یه انفجار بزرگ اومده بین 10 تا 20 میلیارد سال پیش. قبلش چی بوده؟ قبلش رو نمیدونیم. هنوز یه سری حدسایی میزنیم ولی هنوز به طور دقیق نمیتونیم بهتون بگیم قبلش چی بوده. خب شما از کجا فهمیدی که جهان از یه انفجار بزرگ اومده؟ یعنی چی اصلا انفجار بزرگ؟ یا خب داده هایی که جمع آوری کردیم، مدل های ریاضی که ساختیم چند تا پایه دارن. 4 تاش خیلی مهمه که من فهرستوار میگم. یکی این که ما میتونیم فاصله این اجرامو که شب تو آسمون میبینید اندازه بگیریم تقریبی با چند تا روش. الان این 100 سال گذشته خیلی هم پیشرفت کرده، دورا هم میتونیم اندازه بگیریم، نزدیکا هم دقیق تر میتونیم اندازه بگیریم. فهمیدیم که اینا خیلی دورن. یه عدهشون هستن که نزدیک ما هن، توی توده‌ای هن که بهش میگیم کهکشان راه شیری. بعضیاشون هم خیلی خیلی دورن که وقتی با دقت نگاه می‌کنیم می‌بینیم اونا هم یه چیزایی هن مثل همین کهکشان راه شیری، یه دنیایی هم مثل خودشون کهکشانایی هن و تعداد زیادی از اینا توی جهان هست. فاصله هاشون هم میتونیم تخمین بزنیم حدودی. علاوه بر فاصله موفق شدیم 100 سال پیش سرعت حرکت اینا هم اندازه‌گیری کنیم. فهمیدیم که اینا همه دارن از هم دیگه دور میشن. وقتی فاصله شون رو فهمیدیم، سرعت حرکتشون هم اندازه‌گیری کردیم، به این نتیجه رسیدیم. البته قبلش هم فیزیکدان‌ها برای ما مدل‌های ریاضی به نام نسبیت عام درست کرده بودن که با اون مدل کاملا جور در میاد. بنابراین همه متفق القول قبول کردیم که جهان در حال انبساطه. 30-40 سال بعدش فهمیدیم که جهان قبلا داغ بوده. همین الان اگه چند نفر جمع بشیم بریم یه آنتن بشقابی بذاریم سر پشتمون، یه چند تا قطعه الکترونیکی هم بیاریم، این داغیشو میتونیم اندازه‌گیری کنیم. خب وقتی که جهان داره منبسط میشه پس قبلا کوچیک‌تر بوده، داغ‌تر هم بوده. بنابراین با مدل ریاضی نسبیت عاممون هم میخونه این جهان از یه نقطه بسیار بسیار داغ و چگاه شروع شده، قبلش هم نمیدونیم هنوز چی بوده. خب این شد از 15 میلیارد سال پیش. حالا اندازه‌گیری‌های جدید میگن 13.83 میلیارد سال پیش. به تدریج اومده جلو. قصه کیهان که علم واسه ما داره تعریف میکنه اینه. بهش میتونیم اعتماد کنیم نه زیاد، ولی بهترین چیزیه که امروز در دست داریم. این تحول پیدا کرده 4-5 میلیارد سال پیش. این سیاره‌ای که داریم روش زندگی میکنیم، این 8 میلیارد نفر، شکل گرفته. از 4 میلیارد سال پیش حیات روی این به وجود اومده، فسیلاشو داریم، حیات تک سلولی. چند میلیارد سال به همین شکل بعد پرسلولیا به وجود اومدن. یه دفعه یک انفجاری از گونه‌های مختلف توی 500-600 میلیون سال پیش داریم. همینطوری شاخه‌های مختلف گیاهان و جانوران به تدریج از همدیگه شکل گرفتن تا اومدیم رسیدیم به دورای فعلی. خب پس این از منشأمون. حالا این خصوصیاتی که داریم چرا داریم؟ میریم نگاه کنیم ببینیم کدومو میتونه پاسخ بده. اولین خصوصیاتی که در خودمون پیدا می‌کنیم می‌بینیم که ما بعضیامون ماده ایم، بعضیامون نریم. با هم دیگه فرق داریم. چرا اینطوریه؟ دانش امروزی ما جواب میده که گونه‌های دو جنسی به یه دلیل مشخصی در طول دوره تکامل به وجود اومدن. دلیل اصلیش هم اینه که دو جنسی‌ها از تک جنسی‌ها در مقابل عوامل بیماریزا مقاوم‌ترن، سرعت تکاملشون و تطبیقشون هم با شرایط طبیعی بیشتره. بنابراین در کنار تک جنسی‌ها دو جنسی‌ها هم توسعه پیدا کردن و ما هم یکی از دو جنسی‌ها هستیم. این بسیاری از ویژگی‌های ما رو توضیح میده. احساساتمون، عواطفمون، انگیزه‌هامون، خواسته‌هامون. اگه از خودتون میپرسین اینا چرا این شکلی هستن که هستن، اول باید به خودتون نگاه کنید ببینید زنین یا مردین. انگیزه‌ها، اهداف و فشارهای تکاملی روی این دوتا متفاوت بوده و با اهداف مختلف ویژگی‌های مختلفی در اینا به وجود اومده. بعد می‌بینیم که ما یک ارتباطی با جنس مخالفمون برقرار می‌کنیم. این ماجراش چیه؟ دانشمندان ما میگن که شما گونه تک همسر هستین. به دلایل مختلف تکاملی که مهمترینش اینه که زادگان ناقص به دنیا میان و نیاز والدینیشون بیش از حدیه که مادر به تنهایی بتونه برآورده کنه. بنابراین یا گونه حذف شده یا تک همسر شده یا پیر باندینگ الان بهش میگن، یعنی به صورت جفتی با هم رابطه برقرار میکنن و این دلیل اینه که شما ارتباطاتتون به این شکلی که الان هست. خب اگه ما یه گونه تک همسریم پس چرا خیانت وجود داره؟ مثلا ریشه خیانت چیه؟ اگه ما یه موجودات بیولوژیکیم توی این سیر تکامل در اثر فشارهای تکاملی که خیلیاشون رو میدونیم خیلیاش هم نمیدونیم به وجود اومدیم این شکلی شدیم، پس
این انحراف از اون طبیعتمونه، آیا ماجرای اون چیه؟ اونم برامون توضیح میده. میگه که گونه‌های دو جنسی اگه تک همسر باقی بمونن منقرض میشن، چون ژنای خوب باید توی جمعیت پخش بشن. کلی توضیح میدن واسمون و برامون ریشه خیانت جنسی رو روشن میکنن. بر همین مبناها به خیلی از سوالاتمون راجع به اینکه خانواده چیه، چرا ما به شکل خانواده داریم زندگی میکنیم، این خانواده هسته‌ای که الان باهاش مواجهیم از کی به وجود اومده، به بسیاری از سوالامون در این زمینه پاسخ میده، خیلی هاشم باقی میذاره. موضوع زادآوری، موضوع خوشبختی، یک جوابهای نصف نیمه‌ای توی علم امروزی داره به اینا داده میشه، میخوایم استفاده کنیم. بهمون میگه خلق و خوی شما، احساساتتون، عواطفتون، تصمیم گیری هاتون، حتی طرز فکرتون به شدت تحت تاثیر یه سری مواد شیمیایی که توی این پیکرتون داره کار میکنه. هورمون ها، پیک های عصبی. دقیق نمیدونیم نقش اینا چیه. جدیداً هم فهمیدیم روی هم خیلی اثر دارن. اینکه فکر میکردیم هر کدوم یه کار مشخصی میکنه خیلی دقیق نبوده، ولی چارچوبی از این میدونیم. شما وقتی که از یه چیزی خوشحال میشین دوپامین دارین میگیرین، وقتی مضطرب میشین کورتیزول داره در بدنتون افزایش پیدا میکنه و ساختار عصبی ما به شدت تحت تاثیر مواد شیمیایی داخل بدنمون هست. علم امروزی به ما میگه ما یه گونه پستان داریم. حدود 250 میلیون سال پیش طبیعت یک راه تغذیه جدید برای زادگان در پیش میگیره. تقریبا 70 میلیون سال طول میکشه تا اینا رو تکمیل کنه. قبلش زادگان مادر خودشونو نمیشناسن و مادرم بچه هاشو میخوره توی خزنده ها، ولی 220 میلیون سال پیش به یه فسیلی برمیخوریم که یک ماده‌ای با بچه هاش دور همن. این تکامل ادامه پیدا میکنه به خاطر اینکه مزیت داره. اگر مادری مراقبت‌های والدینی ارائه بده به زادگان امکان حیات بهتری خواهند داشت و امکان اینکه برسن به تولید مثل و این یک مزیت تکاملی محسوب میشه. برای اینکه مادر زادگانشو بشناسه باید قابلیت‌های شناختی سیستم عصبیش افزایش پیدا بکنه که این یه فشار تکاملی در افزایش قابلیت‌های سیستم عصبی به وجود میاره که منجر میشه به پیچیده‌تر شدن سیستم عصبی. مادر باید زادگان رو بشناسه، زادگان باید مادر رو بشناسن از خصوصیاتی که از بیناییشون میگیرن یا از بوها میگیرن و بقیه قابلیت‌های شناختی. این فشار تکاملی به تدریج این گونه رو صاحب سیستم عصبی پیچیده تر میکنه یا میگیم قابلیت های شناختی بیشتر. این همینطور ادامه پیدا میکنه. اگر که حالا نر هم وارد این بازی بشه نگهداری از زادگان بهتر و بیشتر انجام میشه و باز امکان رسیدنشون به تولید مثل بیشتر میشه. بنابراین بعد از اینکه عشق مادر به فرزند به وجود اومد عشق والدینی به وجود میاد. بعد تحولات ادامه پیدا میکنه و اینا به همین شکل موجب میشن ما یک گونه‌ای باشیم که قابلیت‌های شناختی فوق‌العاده بالا داریم، تشخیص چهره. بعد به تدریج این فشار تکاملی روی موضوع برای ما همدردی ایجاد میکنه، اعتماد. پس هم قابلیت‌های شناختی مثل بینایی و شنوایی و تشخیص فاصله و ایناست، هم توی احساساتمون. مجموعاً این فشارها ما رو تبدیل میکنه به یه موجودی که قابلیت‌های شناختی بسیار بالایی داریم. این قابلیت‌های شناختی به ما اجازه میده که تعداد افراد گروهمون زیادتر بشه، بتونیم گروهی زندگی کنیم، کسایی که توی گروه متقلب هستن شناسایی کنیم، ژن‌های متقلب و خلاصه دردسرتون نمیدم. این ماجرایی که عصب‌زیست شناسا اخیراً دیدم جناب دکتر حسین استکی اسمشو گذاشته سفر عشق یا سفر 250 میلیون ساله، ما رو رسونده به موجودی که الان داریم میبینیم. بعد البته عشق رمانتیک به وجود میاد که من وارد جزئیاتش نمیشم و بعدم عشق عرفانی که اینم 2-3 هزار سال پیش سر بر میاره. زندگی گروهی ما توی این چند میلیون سال اخیر موجب توسعه سیستم عصبیمون میشه، طوری که ما نسبت به بعضی اعمال قضاوت اخلاقی میکنیم. اخلاق ریشه تکاملی داره. این حرف علم امروزه
میخوایم ببینید چرا به یه چیزی میگیم خوب، چرا میگیم بد، به اون قسمت خاص مغز رو مراجعه کنیم، اون تصمیم میگیره. از بقیه قسمت‌های مغز هم کاملا جداست، ارتباط داره ولی یه قسمت مجزاییه. اخلاق یک امر بین‌الاذهانیه با داده‌های امروزی. یعنی شما یه وجدان اخلاقی دارید، به موضوع فکر میکنید، اونو حس میکنید که اخلاقی یا غیر اخلاقی. در واقع وقتی هم زیر دستگاه FMRI باشید میفهمید اون قسمت مغز داره تصمیم اخلاقی میگیره. اگه هم با یه وسیله اونو از کار بندازید میبینید که دیگه قضاوت‌های اخلاقی مختل میشه. خوب و بد نمیتونه آزمایش شونده تشخیص بده. وقتی که وجدان اخلاقیتون تصمیمی گرفت، قضاوتی کرد، اینو به معرض قضاوت وجدان‌های دیگه قرار میدید. اگر به چیزی وجه اشتراکی رسیدین، اینو میگیم انسانیت، اقتضاء انسانیت، اینو میگیم کار اخلاقی. بعدش هم اگه واقعا همه متفق القول بودیم روش، تبدیلش میکنیم به قانون و لازم الاجرا. ما مطابق دانش امروزی افکارمون، احساساتمون در همین پیکرمونه. در یک مغز 1.5 لیتری که 86 میلیارد نرون داره، هر کدوم از نرون‌ها با 10,000 تا 50,000 نرون کناریشون ارتباط دارن و ویژگی‌های ما رو ساختن. توی این دوره تکامل پیدا کردن، الان داره کار میکنه. ما مغزمون، شناخت امروزیمون ازش اینه که یک پردازنده اطلاعات حسی رو میگیره، پردازش میکنه و تصمیم میگیره. از اونجایی که یک پردازشگر کنده، چون پردازشگر کربنیه در مقایسه با این پردازشگرای سیلیکونی که روی میز ماست یا هر توی همین موبایل دست ماست، بسیار کنده. اینا میتونن انبوه اطلاعات رو در زمان کوتاهی پردازش کنن. ما مغزمون الگوریتم بسیار پیچیده آگاهی رو داره ران میکنه و ما رو آگاه و خودآگاه کرده، ولی کنده. چیزی که در دوره تکامل توسعه پیدا کرده اینه که مغز ما پیش بینی میکنه و مدل میسازه. به جای انبوه اطلاعات، یک مدلی، یک ایده‌ای جای اونا میذاره و تصمیمات روزمره‌اش رو میگیره. اگه شما صبح از غار میرین بیرون، برای اینکه بدونید کجای رودخونه ماهی داره، کجای جنگل ببر داره، پشت کدوم تپه میوه هست باید جمع کنید، نمیتونید تمام میلیون ها داده تجربی رو که دارین همون صبح پردازش کنید و تصمیم بگیرید. مغز شما از داده های قبلی یک مدل میسازه، یک نظریه فرضیه، میگه که اون پیچ رودخونه ماهی داره، اون قسمت جنگل ببر داره و پشت اون تپه هم میوه پیدا میشه. و ساختاری که تا حالا فهمیدیم طوریه که این نظریات با قسمت‌های احساسی مغزمون پیوند میخوره و ما بهشون احساس پیدا میکنیم. وقتی به یه نتیجه‌ای رسیدیم، اینو رها نمی‌کنیم. عملکرد مثبت داشته. اگه ما نظریه‌های ذهنیمون رو راحت رها کنیم، گیج میشیم و نمیتونیم تصمیم بگیریم. این عملکردیه که همین الان هم هست و ما به اعتقاداتمون میچسبیم، به این راحتی کنارشون نمیذاریم و حتی ریشه خرافات هم همینه. این جوابهای علم راجع به این که جهان از کجا اومده، انسان چه نوع موجودیه. آیا کامل؟ نه، پر از نقصه. آیا مطمئنیم عوض نمیشه؟ نه، هر روز ممکنه یه چیز جدید یاد بگیریم. چیکار باید بکنیم؟ همینی که در دست داریم. اگر یه جایش مبهمه، کسی علاقه‌منده میره و سعی میکنه هر کدوم از این جمله هایی که من تو این جلسه به شما گفتم، یک یا چند دانشمند عمرشون رو گذاشتن تا بقیه رو قانع کردن که این حرفشون درست بوده. بنابراین ابهاماتش رو میپذیریم. خودمون اولین کساییم که به این حرفا شک میکنیم، ولی سعی میکنیم کاملترشون کنیم و بیشتر از قبل چیزهایی بدونیم. حالا حفره هایی که داخل این هست، اطلاعاتی که ما نداریم، میتونیم بشینیم فکر کنیم راجبش و چیزی رو کشف کنیم. مرگ فلسفه یعنی این. یعنی اگه شما این جوابا رو بخواید کاملتر کنین، باید با همون روشی که جوابا به دست اومده برین جلوتر. آیا فلسفه به هیچ دردی نمیخوره؟ نه، حرف اصلا این نیست. حرف اینه که شما اگه دنبال این جوابایین، دنبال پاسخ سوالاتونین، یه سری جوابات توی علم به دست اومده و جوابا هم خیلی خیلی احتمال درستیشون زیاده، چون خیلی شواهد دارن. همه چیزایی که من بهتون گفتم فکتای علمی هستن، یعنی همه دانشمندا روش متفق القولن. معنیش اینه که یکی این گزاره ها رو بردارین، 1000 تا دانشمند متخصص در این زمینه رو صدا کنین، 990 تاشون میگن ما اینو قبول داریم. من از ادمین‌های محترم اجازه میگیرم که این
سوال رو یه توضیحی بدم. سوالی که شما کردین نشون میده که چرا امشب من به جای پرداختن به موضوع مرگ فلسفه به جهانبینی و انسانشناسی علمی پرداختم. بیاین یک لحظه فرض کنیم که این ادعاهایی که من کردم درست باشن. یه لحظه فرض کنیم، یعنی سوال شما که جایگاه روان کجاست، بگیم توی مغزه. ذهن چیه؟ بگیم همون 86 میلیارد نورونه که با هم ارتباط دارن ذهن رو ایجاد میکنن. بعد بگیم اون چیزی که ما میگیم روح آدمی و تمام خصوصیات روحی و روانی و هر آنچه که ما درک میکنیم، معنوی و شناختی و اینا، همه چی توی حتی امر قدسی و قداست، همه اینا، هر چیزی که به عنوان یک توان شناختی داریم، همه اینا توی مغز باشه. عشق، عرفان، اخلاق، انسانیت، فرض کنید که محصول فعل فعالات شیمیایی مغز باشه. شما گفتید مگر ممکن است؟ من میگم یه لحظه، چند دقیقه‌ای شما و سایر مخاطبین محترم فکر کنید اینطوری باشه. اگه اینطوری باشه، من دارم میگم اون وقت جای دیگه واسه فلسفه نیست. بنابراین امشب صحبتام برای این بود که همین سوال توی ذهن شما به وجود بیاد. حالا اینکه ادعای علمی راجع به این چیزایی که گفتم درست یا غلطه یه بحث جدا، ولی علم داره الان چنین ادعایی میکنه. اگه درست باشه اون وقت جایی واسه فلسفه ورزی واقعا نمیمونه دیگه. ما هر کدوم از این مفاهیمو که میخوایم بشناسیم باید مراجعه کنیم، ببینیم مدارات اثریش کجا، چه مواد شیمیایی روش تاثیر میذارن، چرا تکامل پیدا کردن و چطوری، اهدافشون چی بوده، تا اینکه بهتر بتونیم بفهمیمشون. اگه حرفایی که این همه دانشمند نادان دارن میزنن، اگه اینا یه احتمالی بدین که نادان نیستن، ساده لوح نیستن، جوابا رو از پیش واسه خودشون تعیین نکردن بخوان توجیه کنن، بلکه کنجکاوانه رفتن ببینن جریان چیه، اگه این یافته هاشون درست باشه، اون وقت چه جایی واسه فلسفه باقی میمونه؟